این عزاداری ها خیال نکنی چیزیه. احترقت لنا، دنیا بسوزد هنوز کمه. میدانی چه شده؟ وای بر اون کسانی که در این شعائر خدشه کنند. بیدار باشید مردم ایران، بدانید کوچکترین کلمه که شاعر حسینیه را سوز کند کمر خاتم النبیین رو میشکنه. این عزاداری ها، این سینه زنی ها، این زنجیر زنی ها باید به حد اعلا حفظ بشه. مسئله بازیچه که نیست. این کلام کیه؟ ورحم الصرخة التي كانت لنا، ورحم الصرخة التي كانت لنا. این بی سوادهایی که غلط میکنن، میگوین آهسته گریه کنید. امام ششم رئیس مذهب حدیث این حدیث فقیهیه، فقها بر افتادن. فقیه ناینیه، فقیه بروجردیه، فقیه حائریه. فقیه اینانن که میگوین سینه بزنید، زنجیر بزنید، خون هم جاری بشه. این فقیه. فقاهت اینه. آهسته گریه کن. این غلط ها چیه؟ سیحه. سیحه یعنی چه؟ سیحه عبارت از شیون. سرخه چیه؟ سیحه شدید سرخه است. امام ششم میگوید خدایا ترحم کن بر اون شیونهایی که بر ادای ما از این مردم سر میزنه. ورحم الصرخة التي كانت لنا. اللهم انی استودعک. بارالها من به تو به امانت میسپرم. دیگه قوقایی از بحث اینجا. محقق ناینی همون فحلی که اون فحل کسیه که افتخار فقهای بزرگ اینه که دقایق لباس مشکوک او را بفهمند. چنین فحلی میگوید سینه زدن، زنجیر زدن برای سید الشهدا، حتی اگر خون جاری بشه جایزه، جواز. در اینجا جواز به معنای اباحه نیست. شماها که اهل فقهی
این فتوای چه فحلیه؟ بعد که این فتوا رو صادر میکنه اعاظم مذهب، اکابر دین مثل سید محسن حکیم با اون مستمسکش ذیل این فتوا می نویسد فتوای شیخ ما بالاتر از اینه که محتاج به امضای مثل منی باشه. مثل فقیه شاهرودی میگه حق فی کمال تحقیق، مثل تمام اعاظم تا برسه به اونها که اینجا خوابیدن استوانه فقاهتن. این حائریه که فتواش اینه، اون بروجردیه که از او استفتا میکنن که در شهر ما از این ذریها میسازن، بعد روز عاشورا پرده ها روش میاندازن، به صورت علم بیرون میارن. این فقیه میگوید در هر شهری به اون جور که رسم عزاداریه باید اجرا بشه. این در فقها مذهب